تو این ویدیو میخوایم با یکی از موفق‌ترین آدمای دنیا بیل گیتس زبان یاد بگیریم. سلام، خوش اومدید به قسمت بعدی یادگیری زبان با علی. تو این ویدیو میخوایم بریم با بیل گیتس و مصاحبهش در الن شو کلی زبان یاد بگیریم. اگه دوست داری زبان رو شیرین، ساده و کاربردی یاد بگیری، اون دکمه سابسکرایب رو فشار بده، زنگوله نوتیفیکیشنش رو هم فعال کن و یه کامنت انگلیسی هم برامون بذار که ثابت نپره. لایک هم فراموش نشه. بریم شروع کنیم. I'm so happy to have you here. This is the first time having you on, so thanks. So I know you were nervous about the entrance. You thought, I think people feel like they're supposed to dance, and so and I was really surprised because I was here earlier today for your rehearsal, and then you abandoned it. But we should at least show them the rehearsal because it was really good. قسمت اول رو با همدیگه مشاهده کردیم. اولین کلمه ای که میخوایم روش کار بکنیم نروس هست. نروس به معنای نگران و مضطرب هست. Worried or anxious. Do you feel or get nervous during exams? یعنی آیا تو در طول امتحان عصبی میشی، مضطرب میشی یا احساس اضطراب داری؟ I was too nervous to speak. یعنی مضطرب‌تر از اونی بودم که بخوام صحبت بکنم. She's always nervous around dogs. یعنی اون همیشه وقتی که کنار سگ هاست احساس اضطراب داره. I was very nervous about driving again after the accident. یعنی من خیلی مضطرب بودم راجع به دوباره رانندگی کردن بعد از تصادف. یکی از قشنگترین کلماتی که بیل گیتس در این مصاحبه با الن استفاده کرد be supposed to هست که 2 تا معنی کلی داره. معنی اولش میشه مجبور بودن، همون هفتوی خوده. To have to or to have a duty or a responsibility to. The children are supposed to be at the school by 8:45 a.m. یعنی بچه ها مجبورن که در مدرسه باشن قبل از ساعت 8:45 صبح. What are you doing out of bed? You're supposed to be asleep. یعنی تو الان چه کار میکنی بیرون از رخت خواب؟ چون تو قراره که خواب باشی یا باید خواب باشی. معنی دوم be supposed to که میدونی جای اون بیه باید امویزار یا واژه‌ور قرار بدید. یعنی کلن فعل های to be میشه وقتی که شما قرار کاری بکنی یا احتمال انجام دادن یک کاری رو دارید. These batteries are supposed to last for a year. یعنی این باتریا قراره که 1 سال عمر بکنن یا 1 سال دووم بیارن. توی بخشی از حرفای بیل گیتس با الن ما کلمه ریهرسال رو شنیدیم. ریهرسال یعنی تمرین قبل از حالا یک اجرا. این اجرا میتونه مسابقه رقص باشه، بازیگری باشه. تمرین قبل از اجرا رو بهش میگن ریهرسال. A time when all the people involved in a play, dance, etc. practice in order to prepare for a performance. Prepare بچه میشه آماده شدن یا آماده کردن و performance هم میشه اجرا. Involved in هم یعنی درگیر بودن در یه چیزی و اینجا play به معنای نمایش هست. They didn't have time for a rehearsal before the performance. یعنی اونا زمان کافی نداشتن برای تمرین قبل از اجرا و ما الان تونستیم با کلمه rehearsal توی مثال هم آشنا بشیم. حالا بریم بچه ها سراغ کلمه abandon. abandon یعنی رها کردن، ترک کردن. توی درس هایی از کتاب 504 که ما بخشی از اون رو منتشر کردیم در کانال یوتیوب، من این کلمه رو در یکی از درس ها توضیح دادم. لینک ویدیوش رو این بالا براتون میذارم، حتما اون ویدیو رو نگاه بکنید. To leave a place, thing or person usually forever. یعنی ترک کردن یک مکان، چیز یا یک شخص معمولاً برای همیشه. We had to abandon the car. یعنی ما مجبور شدیم که ماشین رو ترک بکنیم.
As a baby, he was abandoned by his mother. یعنی به عنوان یک بچه اون مجبور شد که مادرش رو ترک بکنه. حالا بریم بچه‌ها سراغ قسمت دوم مکالمه بیل گیتس و الن و ابتداً کلیپ رو نگاه بکنید. بعد از اون من با توضیحات این کلیپ برمیگردم. So the last time we saw each other, it was at the White House. We both were receiving the Medal of Freedom, and that was quite a day, wasn't it? That was an amazing group. Yeah, really, really fun. So you are here with your daughter, who is 21, right? And you were 21 when you became a billionaire. Is that right? Almost, yep. All right, so around that age. You were like the youngest person to become a billionaire. Is that right? Yeah, in terms of my own, earning it on my own, yeah. Right. Okay, so, well, it's just the most important thing, yeah. So, when you were a kid, did you care about money, or you just cared about technology and it just happened? Mostly I loved software. I do remember at the private school I went to, there were other kids whose families were better off, like they had a Porsche or something, but it wasn't that big of a deal. My thing was that I just loved doing software, I loved hiring people, and I was stunned when it ended up being so valuable. سلامی دوباره به همگی. قبل از اینکه بخواید بچه‌ها ادامه ویدیو رو نگاه کنید، ازتون درخواست میکنم که حتما به وبسایت آموزشی ما سر بزنید. کلی مقالات آموزشی رایگان داریم، کلی کتاب کارآمد برای یاد گرفتن که شما میتونید به شکل رایگان دانلود بکنید. اما مهمترین نکته، اگر میخواید بچه‌ها زبان رو شایسته یاد بگیرید، حتما از پکیج های آموزشی ما استفاده بکنید. میتونید تو وبسایت ما پکیج آموزش گرامر مقدماتی و پیشرفته رو دانلود بکنید و با نهایت کیفیت در عین سادگی خیلی جالب و کاربردی گرامر رو یاد بگیرید. پس یادتون نره برید توی وبسایت ما، لینکش رو من توی دیسکریپشن گذاشتم، همین الانم توی تصویر دارید. آدرس وبسایت ما رو میبینید و فقط هم کافیه توی گوگل سرچ بکنید علی ربیعی زبان انگلیسی و وبسایت ما رو به راحتی پیدا میکنید. بریم سراغ ادامه ویدیو. اولین کلمه‌ای که میخوایم روش کار بکنیم کلمه کوایت هست. کوایت بچه‌ها معانی مختلفی داره، اما در این متن و در این صحبت ما کوایت رو کنار اسم دیدیم. کوایتی که بچه‌ها شما کنار اسم قرارش میدید میخواد تأکید بکنه و شدت بیشتری به اون اسم بده. We can use quiet plus a or an before a noun to give it more emphasis or importance. There was quite a crowd at the party. یعنی یک جمعیت عظیم توی مهمونی بود. It makes quite a difference when the wind is not blowing. یعنی این یک تفاوت فاحش ایجاد میکنه وقتی باد در حال وزیدن نیست. I've had quite a day. Last night was quite a row. That is quite a situation. Quite a guy. Quite a pair. حالا بریم با یک کلمه فوق‌العاده آشنا بشیم. Around بچه‌ها به معنای حول و حوش هست که هم معنیش میشه approximately. Around 6 feet tall یعنی حول و حوش 6 فوت قدشه. Around 2 months ago یعنی حول و حوش 2 ماه قبل. Around 4 o'clock یعنی حول و حوش ساعت 4. She earns around $40,000 a year یعنی اون حول و حوش $40,000 در سال در میاره. It's around $300. You know, some artists have been around 30 years. توی بخشی از حرفای بیل گیتس از کلیپ دوم ما با کلمه private school آشنا شدیم. private school دقیقاً به مدرسه خصوصی میگن. A school that does not receive financial support from the government یعنی یه مدرسه‌ای که حمایت اقتصادی دریافت نمی‌کنه از طرف دولت. It was the type of private school where there was a lot of racism یعنی نوعی از مدرسه خصوصی بود جایی که شما میتونستید نژاد پرستی زیادی رو ببینید. Racism اینجا به معنای نژاد پرستی هست. It's the most progressive private school in the country. Putting them in private school is like sequestering them.
You want to send it to a private school? Fancy private school education don't mean you aren't stupid. She's already won at her private school in Maryland. توی همون لاینی که بیل گیتس داشت با الن صحبت میکرد و راجع به زمان کودکی صحبت میکرد، از کلمه بدراف استفاده کرد. بدراف یعنی وقتی که شما ثروتمند هستی. البته بدراف جای دیگه هم استفاده میشه، ولی در این متن به معنای ثروتمند بود. To have more money than you had in the past or more money than most other people. Obviously, we are better off now than we were both working. یعنی آشکارا ما الان وضعمون بهتره وقتی که داریم جفتمون کار میکنیم. You're probably better off. I'd say we're both better off. She's probably better off. یه عبارت خیلی آمریکایی باحال بیل گیتس گفت Big deal, big deal. Big deal بچه ها یعنی چیز مهم. پس اگر ما میخوایم یه چیزی بگیم مهمه میتونیم بگیم big deal, something important. Going to college is still a big deal. یعنی رفتن به دانشگاه کماکان یه مسئله مهمه. It's very big deal. It's most big deal ever in history of big deal. I didn't. It's no big deal. It's no big deal. It's no big deal. What's the big deal? What's the big deal? What's the big deal? It's no big deal. No big deal, huh? What's the big deal? What's the big deal? بیل گیتس معمولاً از کلمات فرمال خیلی بجا و قشنگ استفاده میکنه. یکی از کلماتی که استفاده کرد استاند بود. استاند به معنای شوکه شده، متعجب شده. سینونیم surprise، astounded و astonished هست. Very shocked or surprised. The meaning is very shocked or surprised. I'm stunned and saddened by this news. یعنی من هم شوکه شدم هم ناراحت شدم با این خبر. I feel constantly amazed, stunned. I'm stunned. I mean, I'm stunned. I'm paralyzed. I'm stunned. I'm just stunned. Yes, we are stunned. بریم بچه ها سراغ دو کلمه پایانی. end up یکی از این کلمات هست. end up یعنی وقتی یه چیزی انتهاش یه چیزی میشه. برای مثال میخوام بگم با این روشی که تو داری پول خرج میکنی آخرش فقیر میشی. اینجوری که تو داری رفتار میکنی آخرش میری زندان. برای این آخرش فقط کافی از فعل end up استفاده کنی. To finally be in a particular place or situation. She'll end up penniless if she continues to spend like that. یعنی اون آخرش فقیر میشه اگه همینجوری به خرج کردن مثل این اوضاع ادامه بده. After working her way around the world, she ended up teaching English as a foreign language. یعنی بعد از کار کردن در کل دنیا اون نهایتاً کارش ختم به تدریس انگلیسی شد به عنوان یک زبان دوم. But I'd rather end up wishing I hadn't than end up wishing I had. And they end up spewing hate. حالا بریم بچه ها روی کلمه آخرمون. Valuable یعنی ارزشمند. The meaning is worth a lot of money. These antiques are extremely valuable. یعنی این عتیقه ها کلی ارزش دارن. خب بچه‌ها به پایان این قسمت رسیدیم. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. حتما پیج ما رو فالو داشته باشید و کانال یوتیوب ما رو سابسکرایب بکنید و مهمتر از همه اون زنگوله نوتیفیکیشن بغلش رو هم فعال کنید که هر وقت ما ویدیو گذاشتیم شما اولین نفری باشید که در جریان ویدیوهای ما قرار میگیرید و لایک هم فراموش نشه.